سلام، مصطفی شجاعی هستم. امروز اولین ویدیوی آموزشیمون قسمت اول تاریخچه و اصالت آرایشگری. سلام، من محمد بهمنی هستم. اینجا تا سوالات و توضیحات اضافه تر رو از آقای شجاعی بپرسیم. شروع میکنیم با این سوال: آرایش و پیرایش به چه معنیه؟ آرایش به معنی زیباسازی به وسیله اضافه کردن و پیرایش به معنی زیباسازی به وسیله کم کردن یا در واقع کوتاه کردن. واژه انگلیسی باربر که امروز داره استفاده میشه به چه معنیه و ریشه‌اش از کجا میاد؟ واژه باربر به معنی آرایشگر که برگرفته شده از ریشه باربا و خود باربا ریشه در ریش داره. آرایشگر به کسی اطلاق میشه که عمل آراستن و پیراستن رو انجام بده. در واقع آرایشگر کسیه که برای زیباسازی شما تلاش میکنه و مواردی رو به شما اضافه میکنه. پیرایشگر کسی هستش که کثیفی ها و چرک و موهای زائد رو از شما کسر و کم میکنه. در گذشته از یک کلمه یه واژه دیگه استفاده میشد به اسم سلمانی که امروز آرایشگرا انگار متنفرن از این کلمه. این واژه از کجا اومده؟ سلمانی واژه بدی نیست. در زمان پیغمبر صلی الله، سلمان فارسی صحابه پیغمبر صلی الله موها و ریش حضرت محمد رو ترتمیز و اصطلاحاً آنکارت و کوتاه میکرد. این مسئله برای مردمان اون موقع خیلی جالب بود. به این خاطر می اومدن سردر مغازه ها یا حجره های خودشون رو واژه سلمانی به کار می بردن. در واقع سلمانی برگرفته شده از سلمان فارسی هست. خب حالا که برگشتیم به گذشته دور، اولین آرایشگرا کیا بودن؟ از کجا اومده آرایشگری؟ آرایشگری از زمان مصر 4000 سال قبل از میلاد مسیح به وجود اومد. چطوری؟ مردان مصری خیلی روی نظافت خودشون اهمیت داشتن و اهمیت میدادن. به این خاطر می اومدن موهای خودشون رو با تیغ اصلاح میکردن و دور چشمهای خودشون خط و نگارهایی رو مینداختن که اصطلاحاً خط و نگارها رو با دوده یا سرمه انجام میدادن. پس یعنی این آرایش کردن از زمان قدیم برای زن و مرد وجود داشته؟ 100% برای زنها و مردها در زمان مصر وجود داشته، به این خاطر که مردان مصر آرایش میکردن که خود رو از دیگر افراد متمایز کنن، در واقع طبقه اجتماعی خودشون رو به رخ بکشن. این امر سبب میشدش که خودشون رو فردی توانمند و قدرتمند بدونن و زنهای مصری رو بتونن شیفته خودشون کنن. خب دوستان عزیز، داخل پرانتز من اینجا اشاره کنم این که طرف الان داماد میشه شما میگید چرا آرایش میکنی مگه عروسی؟ این موردی نداره، این از گذشته وجود داشته. 100% به این خاطر که بهترین شب زندگی داماد روز عروسی خودش هستش و حتما باید بین چند صد نفری که به عنوان میهمان اونجا هستن داماد متمایز و دیده تر بشه. از بحث اصلیمون که دور نشیم، در گذشته نه چندان دور آرایشگرا خیلی کارهای دیگه هم انجام میدادن، مثلا دندون پزشکی، مثلا طبابت. یه نمادی هم داشتن به اسم باربرپول. یه توضیح در مورد اینا به ما میدی آقای شجاعی؟ در قدیم آرایشگرا فقط و فقط آرایش یا پیرایش نمی‌کردن. باید اصطلاح خودمون سطح خودشون رو ارتقا میدادن. باید حتما یک سری دیگه از مهارت‌ها رو بلد می‌شدن. این مهارت‌ها میتونست حجامت باشه، میتونست دندون پزشکی باشه، میتونست دلاکی باشه و میتونست طبابت باشه. به این خاطر معمولا آرایشگرها افراد معتمد قبیله یا اجتماع بودن. به این خاطر شخص بهشون اعتماد میکرد و زیر دست این افراد مینشست. به این خاطر معمولا آرایشگرها در گذشته یا کاهن بود یا واعظ بود یا رئیس قبیله بود. دلیلش هم این بودش که بعد از مصریان یونانی ها اومدن به این مهارت یا حرفه روی آوردن.
و معتقد بر این بودن افرادی که موهای بلند یا ریش‌های بلند دارند شیطان درون موها و ریش‌های آنها نفوذ کرده. به این خاطر برای اینکه بخوان شیطان رو از خودشون دور کنن موها و صورت خودشون رو اصلاح میکردن. معمولا هم عرض کردم کاهن یا واعظ یا رئیس قبیله این کار رو میکرد. اگر بخوایم مثالی هم بزنیم در زمان یونان اساطیری مثل زئوس و هرکول از مردمان و نماد کشور یونان بودند که سر و وضع آراسته و ریش زیبا داشتند. خب تا اینجا فهمیدیم آرایش پیرایش یعنی چی، واژه باربر، سلمانی، اولین آرایشگرها از کجا اومدن، چه کارهایی در گذشته انجام میدادن و الان باید بریم سراغ این که با چه ابزاری اصلاح میکردن. الان با چه ابزاری اصلاح میکنن؟ در قدیم ابزار آنچنانی وجود نداشتش که آرایشگرها مثل الان بیان بشینن پیشبند ببندن بعد بیان اصلاح رو خیلی راحت انجام بدن. در گذشته معمولا آرایشگرها از تیغ‌های استفاده می‌کردن که معمولا معروف به این بود که تیغ‌ها رو روی چرم تیز می‌کنن. این کار خیلی سخت بود، شاید به ظاهر دیدنش آسون بود ولی خطرات خودش رو داشت، کندی تیغ رو داشت، برش داشت، خونریزی اینها رو روی پوست صورت داشت. به این خاطر در قدیم از ابزارهای ضعیفتر و دستساز استفاده می‌کردن. اما امروزه در عصر حاضر مردمان اومدن شرکت‌هایی رو تشکیل دادن، درست کردن، ماشین‌هایی رو به بازار عرضه کردن که کار رو سهل و آسون کرده. مثال تا 10 سال 15 سال قبل توی کشور خودمون اکثر آرایشگرها می‌اومدن از ماشین‌های استفاده می‌کردن که سیمدار بود. بعد از اون با پیشرفت علم ماشین‌ها بی سیم شد یا اصطلاحاً شارژی شد، قدرت دور موتورها رو بالا بردن، قدرت برش‌ها رو بالا بردن و آرایشگری رو آسون کردن. نکته دیگه این رو بگم الان آرایشگری هم علم هم صنعته، یعنی اینکه آرایشگرها با علم فتوشاپ میتونن بیان یک سری عکس ها رو فتوشاپ کنن روی صورت شما کار کنن و زیباترین چهره رو برای شما به تصویر بکشن. شرکت ها هم اومدن خیلی راحت بگیم الان ربات ها اومدن توی بازار خیلی راحت اصلاح رو کوتاه کردن. خیلی ممنون آقای شجاعی. ما تا اینجا همه سوالمون از شما پرسیدیم. اگر نکته چیزی هست که میخواید در پایان این ویدیو اضافه بکنید برای ما بگید. نکته که یه نصیحته، یه خواهشه، یه تقاضاست. همکاران عزیز، آرایشگرای محترم، هر کسی که به نظر عقیده بنده کوتاه کردن رو بلد باشه آرایشگر نیست ولی سلمونی هست. خواهشی که از شما عزیزان دارم اینه که به هیچ عنوان کار همکار خودتون رو زیر سوال نبرید. یعنی چی؟ مشتری جدیدی که روی صندلی کار شما میشینه برای اولین بار قرار اصلاح کنه حتما اگر ایرادی توی کار میبینید واژه کیمواتو خراب کردن رو به کار نبرید. وظیفه ما آرایشگرها اینه که زیباسازی رو انجام بدیم. اگر همکار قبلیمون موردی رو فراموش کرده و یا اصطلاحاً خراب کرده رو ما بتونیم درستش کنیم. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. توی قسمت بعدی قرار شناخت ابزار رو داشته باشیم.